به نام پدری که پسر را فرستاد و روح قدوسی که ما را هدایت میکنه. سلام. تعالیم رسمی کلیسای کاتولیک از شماره 2759 ادامه میدیم. بخش دوم، دعای خداوند. دعای ای پدر ما، شماره 2759. انجیل لوقا فصل 11 آیه 1. عیسی در موضعی دعا میکرد و چون فارغ شد یکی از شاگردانش به او گفت: خداوندا، دعا کردن را به ما تعلیم نما، چنان که یوحنا تعمید دهنده شاگردان خود را بیاموخت. در پاسخ به این خواسته خداوند دعای اساسی مسیحی را به شاگردان و به کلیسای خیش واگذار کرد. قدیس لوقا خلاصه از 5 خواسته را ذکر می کند، در حالی که متی قدیس روایت مفصل تری از 7 خواسته را ارائه می دهد. سنت عبادی کلیسا روایت متی قدیس را حفظ کرده است. ای پدر ما که در آسمانی، تقدیس شود نام تو، بیاید ملکوت تو، انجام شود اراده تو روی زمین چنان که در آسمان. نان روزانه ما را امروز به ما ده. ببخشای گناهان ما را چنان که ما نیز میبخشیم بدهکاران خود را، و ما را در وسوسه میاور، بلکه ما را از شریر رهایی ده. زیرا ملکوت، قدرت و جلال از آن توست. آمین. شماره 2760. از زمانهای بسیار دور کاربرد عبادی دعای خداوند با نوعی دعای حمد و ستایش خاتمه می‌یافته است. در رساله دیداکه فصل 8 آیه 2 این عبارت را می‌خوانیم: قدرت و جلال برای همیشه برای توست. در قوانین رسولی پادشاهی یا ملکوت به ابتدای دعا افزوده می شود و این مشکل تا زمان ما در دعای همگانی باقی مانده است. در سنت بیزانسی بعد از عبارت جلال کلمات پدر، پسر و روح القدس اضافه شده است. در کتاب مقدس رومی آخرین خواسته در منظری روشن از انتظار امید مبارک ما و برگشت خداوند عیسی مسیح گسترش داده شده است. می توانید رجوع کنید به تیتوس فصل 2 آیه 13. آنگاه تحسین جماعت یا تکرار حمد و ستایش از عبارات قوانین رسولی می آید. گفتار اول، خلاصه ای از تمام انجیل، شماره 2761. متنی از ترتولیان. دعای خداوند واقعاً خلاصه ای از تمام انجیل است. چون خداوند بعد از انجام دعا در جای دیگری گفت: درخواست کنید اجابت خواهید شد، و چون هر کسی مطابق اوضاع و احوال خاص خود نیازهایی دارد، دعای متناسب و منظم دعای خداوند به عنوان اساس دیگر خواسته ها خوانده می شود. قسمت یکم، در مرکز متون مقدس، شماره 2762. قدیس آگوستین بعد از اینکه نشان می‌دهد که چگونه مزامیر خوراک اصلی دعای مسیحی است و نیاز و خواسته های آنها در دعای ای پدر ما را شایع و جاری می‌سازد، سخن خود را چنین به پایان می‌رساند. در ادامه متنی از قدیس آگوستین: همه کلمات دعاهای مقدس در کتاب مقدس را ملاحظه کنید. فکر نمی کنم که چیزی در آنها بیابید
که در دعای خداوند نباشد. شماره 2763. همه متون مقدس، تورات، کتب انبیا و مزامیر در مسیح کمال می‌یابند. می توانید رجوع کنید انجیل لوقا فصل 24 آیه 44. انجیل خبر خوش است. در ادامه با رجوع به انجیل متی فصل 5 تا فصل 7 اینطور می‌خوانیم: نخستین بیان آن را متی قدیس در موعظه بر فراز کوه خلاصه می‌کند. دعای پدر ما جزء اصلی این بیان است. در این شیوه است که هر حاجت، نیاز و خواسته‌ای را که خداوند برای ما به ارث گذاشته است روشن می‌شود. در ادامه متنی از قدیس توماس آکویناس. دعای خداوند کاملترین دعاست. در این دعا نه تنها آنچه را به حق میل به آن داریم طلب می‌کنیم، بلکه همچنین ذخیره‌ای از آنچه باید میل به آنها داشته باشیم می‌طلبیم. این دعا نه تنها به ما می‌آموزد که اموری را طلب نماییم، بلکه می‌آموزد که با چه ترتیبی باید طلب نماییم. شماره 2764. موعظه بر فراز کوه تعلیم زندگی است. دعای پدر ما یک دعاست، اما در هر دو روح خداوند به آرزوهای ما، یعنی به جریانهای درونی که زندگی ما را حیات می‌بخشند، شکلی جدید می‌دهد. عیسی با سخنان خویش این حیات جدید را به ما تعلیم می‌دهد. او به ما می‌آموزد که با دعای خود این حیات جدید را طلب نماییم. درستی حیات ما در او بستگی به درستی دعای ما دارد. قسمت دوم، دعای خداوند. شماره 2765. بیان سنتی دعای خداوند بدین معناست که دعا به درگاه پدر ما را خداوند عیسی به ما آموخته و القا کرده است. دعایی که از ناحیه عیسی به ما رسیده است واقعاً بی‌نظیر است. آن دعای خداوند است. از یک طرف همانطور که انجیل یوحنا فصل 17 آیه 7 اشاره می کند، پسر یگانه سخنان پدر را در کلمات این دعا به ما عرضه می دارد، یعنی او راهنمای دعای ماست. از طرف دیگر او به عنوان کلمه جسم گرفته با قلب انسانیش نیازهای برادران و خواهران انسانیش را درک می کند و آنها را بر ما آشکار می سازد. یعنی او الگوی دعای ماست. شماره 2766. اما عیسی دستورالعملی به ما نمی دهد که ماشینوار آن را تکرار نماییم. همانند هر دعای شفاهی به واسطه کلام خداست که روح القدس به فرزندان خدا می آموزد که به درگاه پدر خویش دعا کنند. عیسی نه تنها کلمات دعای فرزندی ما را به ما القا می کند، بلکه روح را نیز به ما عطا می کند که به واسطه او این کلمات در ما تبدیل به روح و زندگی می شوند. می توانید رجوع کنید به انجیل یوحنا فصل 6 آیه 63. حتی بالاتر، دلیل و امکان دعای فرزندی ما بدین خاطر است که پدر روح پسر خود را بر قلوب ما فرستاد، در حالی که فریاد یا ابا ای پدر سر میداد. می توانید رجوع کنید به غلاطیان فصل 4 آیه 6. از آنجا که دعای ما معرف آرزوهای ما در مقابل خداست،
بار دیگر این پدر است. همانطور که در رومیان فصل 8 آیه 27 می‌خوانیم، او که تفحص کننده دلهای انسان هاست که فکر روح را می‌داند، زیرا که او برای مقدسین بر حسب اراده خدا شفاعت می‌کند. دعا به درگاه پدر ما مندرج در رسالت اسرارآمیز پسر و روح القدس می‌گردد. قسمت سوم، دعای کلیسا، شماره 2767. این عطیه تقسیم ناپذیر از سخنان خداوند و روح القدس که به قلب‌های مؤمنان زندگی می‌دهد، از آغاز به کلیسا رسیده است و در کلیسا زنده نگه داشته شده است. جوامع اولیه دعای خداوند را به جای برکات 18 گانه آیین یهود، همانطور که در دیداکه فصل 8 آیه 3 اشاره شده است، 3 بار در روز می‌خواندند. شماره 2768. بر اساس سنت رسولی، دعای خداوند اساساً در دعای آیین عبادی ریشه دارد. در ادامه متنی است: قدیس ژان کریسوستوم یا یوحنای زرین دهان. خداوند به ما می‌آموزد که به نحو مشترک برای همه برادرانمان دعا کنیم، زیرا که او نگفت پدر من که در آسمان است، بلکه گفت پدر ما، در حالی که خواسته ها و نیازهای اجتماع را تقدیم داشت. دعای خداوند در همه سنت‌های عبادی بخش سازنده‌ای از ساعت‌های عمده آیین الهی است. در 3 آیین تشرف به مسیحیت، یعنی راز تعمید، راز استواری و راز عشای ربانی، ویژگی کلیسایی آن به نحو خاصی آشکار شده است. شماره 2769. در آیین‌های تعمید و استواری یا تثبیت، دست به دست کردن دعای خداوند حاکی از تولدی جدید در حیات الهی است. از آنجا دعای مسیحی همان صحبت کردن ما با خدا به واسطه خود کلام خداست، لذا کسانی که به واسطه کلام زنده جاودان خدا تولد تازه یافته‌اند می‌آموزند که پدر را بخوانند با همان کلامی که او همیشه میشنود. آنان از حالا به بعد میتوانند این کار را انجام دهند، چون مهر تطهین روح القدس به نحو زوال ناپذیری یا جاودانی بر قلبها، گوشها، لبها و در واقع بر تمام وجود فرزندی آنها خورده است. به همین دلیل است که بخش عمده تفسیرهای پدران کلیسا درباره دعای پدر ما متوجه نوآموزان و نوکشیشان است. هنگامی که کلیسا دعای خداوند را می‌خواند، همیشه قومی که تولد تازه یافته است دعا می‌خواند و به مرحمت خدا دست می‌یابد. می‌توانید رجوع کنید به اول پتروس فصل 2 آیات 1 تا 10. شماره 2770. در آیین عشای ربانی، دعای خداوند به عنوان دعای کل کلیسا ظاهر می شود و در اینجا معنا و تأثیر کامل آن آشکار می شود. دعای خداوند به این دلیل که بین آنافورا یعنی دعای عشای ربانی و شام مقدس قرار دارد، از یک طرف خلاصه همه نیازها و خواسته ها و شفاعاتی است که در لحظه استدعای روح القدس بیان می شود و از طرف دیگر کوبیدن در ضیافت ملکوت است
که قربانی مقدس یا همان عشای ربانی یک آیین برای چشیدن آن چیزی است که در آن ضیافت ملکوتی قرار است به آن دست یابیم. شماره 2771 در آیین عشای ربانی دعای خداوند ویژگی اخروی نیازهای خود را نیز ظاهر می‌سازد. دعای متناسب با آخرزمان یعنی زمان نجات است که با فیض روح القدس آغاز می شود و با بازگشت خداوند تحقق می یابد. نیازها و خواسته هایی که از درگاه پدر ما خواسته می شوند از دعاهای عهد قدیم متمایزند و واقعا مبتنی بر راز نجاتی اند که قبلا برای همگان در مسیح به صلیب کشیده شده و از مردگان برخاسته تحقق یافته است. شماره 2772 این امید و آرزو که در هر یک از نیازها و خواسته های هفتگانه حفظ می شود از این ایمان راسخ نشأت می گیرد که ناله های عصر حاضر را شرح می دهد. عصری که زمان بردباری و انتظار است و در آن آنچه خواهیم بود هنوز ظاهر نشده است. می توانید رجوع کنید به اول یوحنا فصل 3 آیه 2. آیین عشای ربانی و دعای خداوند انتظار مشتاقانه بازگشت خداوند است تا هنگامی که باز آید. می توانید رجوع کنید به اول قرنتیان فصل 11 آیه 26. بخش خلاصه از شماره 2773 تا شماره 2776. شماره 2773 با رجوع به انجیل لوقا فصل 11 آیه 1 که عیسی در پاسخ به درخواست شاگردانش که خداوندا دعا کردن را به ما تعلیم نما، دعای اساسی مسیحی یعنی دعای ای پدر ما را در میان آنها به ودیعه گذاشت. شماره 2774 متنی از ترتولیان. دعای خداوند واقعاً خلاصه ای از کل انجیل است. در ادامه متنی از قدیس توماس آکویناس. کاملترین دعاهاست. این دعا نقطه مرکزی متون مقدس است. شماره 2775 آن بدین دلیل دعای خداوند نامیده می شود که از طرف خداوند عیسی معلم و الگوی دعای ما می آید. شماره 2776 دعای خداوند دعای ناب کلیسا است. این دعا جزء سازنده ساعتهای مهم آیین الهی و آیین فیض بخش تشرف به مسیحیت یعنی آیین‌های تعمید، استواری یا تثبیت و عشای ربانی است. این دعا در حالی که در آیین عشای ربانی درج شده است، ویژگی اخروی نیازها و خواسته های آن و اشتیاق به بازگشت خداوند را تا هنگامی که باز آید آشکار می سازد. می توانید رجوع کنید به اول قرنتیان فصل 11 آیه 26. در اینجا به پایان گفتار اول یعنی خلاصه ای از تمام انجیل رسیدیم. فیض خداوندمان با همگی شما باد.